سلام دوستان، حالتون چطوره؟ امروز میخوام در مورد صفت‌ها در زبان فارسی صحبت کنم. پس بزن بریم. خب دوستان، مثل همیشه PDF این ویدیو هم داخل کانال تلگرام قرار دادم و همینطور این ویدیو شامل زیرنویس فارسی و انگلیسی هستش. همونطور که گفتم امروز میخوایم در مورد صفت‌ها با هم بخونیم. یه توضیح کوتاهی در مورد نقش صفت و اینکه در کجای جمله قرار میگیره هم میدم و بعدش صفت‌های پرکاربرد و رایج در زبان فارسی رو به همراه مثالشون میبینیم. خب صفت چیه؟ صفت چیست؟ به بیانی ساده، صفت کلمه‌ای هست که اسم رو توصیف میکنه. همه ما میدونیم که گاهی بیان اسم به تنهایی منظور ما رو ادا نمیکنه. پس با توصیف اسم میتونیم منظور خودمون رو دقیق‌تر و بهتر برسونیم. مثلا فرض کنید از خواهرتون میخوان که کیفتون رو براتون بیاره و شما چندین تا کیف دارین. پس چطور میتونید بهش بگید که کدوم کیف رو میخواین؟ مجبورید اون کیف رو توصیفش کنید که در اینجا میتونید بگید لطفاً اون کیف سیاه رو بیار، که در اینجا مخاطب شما منظورتون رو کاملا درک میکنه و میفهمه دقیقاً شما چی میخواین. پس صفت وابسته اسم و درباره اون توضیح میده و به اسمی که صفتی برای اون بیان میشه موصوف میگن. موصوف به معنای وصف شده هست. در زبان فارسی معمولاً ابتدا موصوف و سپس صفت میاد و این دو یعنی موصوف و صفت با حرف اضافه ا به هم میپیوندن. مثلا دختر موصوفه، زیبا صفته. نمیگیم دختر زیبا، با یه حرف اضافه ا به هم وصلشون میکنیم. میگیم دختر زیبا، کیف سیاه، پسر خوب. البته گاهی پیش میاد که اول صفت و بعد موصوف بیاد، مثل بزرگ مرد، که موضوع این جلسه ما نیست و ما به همون مورد اول اکتفا میکنیم. بریم با هم دیگه صفت‌های رایج در زبان فارسی رو ببینیم و برای هر کدوم چند تا مثال بزنیم. زیبا، زیبا. خونه ما خیلی زیباست. خونه ما خیلی زیباست. شمال ایران طبیعت زیبایی داره. شمال ایران طبیعت زیبایی داره. زشت، زشت. تو جمع ملچ ملوچ نکن، زشته. توی جمع ملچ ملوچ نکن، زشته. ملچ ملوچ اون صدایی هست که بعضیا هنگام غذا خوردن تولید میکنن. به نظر من هیچ انسان زشتی وجود نداره. به نظر من هیچ انسان زشتی وجود نداره. جالب، جالب. تو همیشه داستانهای جالبی تعریف میکنی.
تو همیشه داستان‌های جالبی تعریف می‌کنی. این فیلم خیلی جالبه. حتما ببینش. این فیلم خیلی جالبه. حتما ببینش. گرم گرم. امروز هوا خیلی گرمه. امروز هوا خیلی گرمه. من اصلاً هوای گرم رو دوست ندارم. من اصلاً هوای گرم رو دوست ندارم. سرد سرد. هوا سرده. خوب لباس بپوش. هوا سرده. خوب لباس بپوش. شاد شاد. هندی ها آدمای شادی هستن. هندی ها آدمای شادی هستن. سعی کن هر روز دل یکی رو شاد کنی. سعی کن هر روز دل یکی رو شاد کنی. ناراحت ناراحت. فکر کنم از دستم ناراحت شدی. ببخشید. فکر کنم از دستم ناراحت شدی. ببخشید. ناراحت نباش. اینم میگذره. ناراحت نباش. اینم میگذره. نگران نگران. مادر من خیلی زود نگران میشه. مادر من خیلی زود نگران میشه. نگران نباش. چیزی نمیشه. نگران نباش. چیزی نمیشه. خوب خوب. تو خیلی خوبی. تو خیلی خوبی. به نظرت این کتاب خوبه؟ به نظرت این کتاب خوبه؟ بد بد. اون آدم بدی نیست. فقط کمی عصبانی بود. اون آدم بدی نیست. فقط کمی عصبانی بود. خیلی بدی. چرا منو به مهمونی دعوت نکردی؟ خیلی بدی. چرا منو به مهمونی دعوت نکردی؟ مسخره مسخره. خیلی فیلم مسخره‌ای بود. اصلاً نبینش. خیلی فیلم مسخره‌ای بود. اصلاً نبینش. عالی عالی. تو توی یادگیری زبان عالی هستی. تو توی یادگیری زبان عالی هستی. امروز هوا عالیه. بیاین بریم پیکنیک. امروز هوا عالیه. بیاین بریم پیکنیک. افتضاح افتضاح. امتحانمو بد دادم. خیلی افتضاح بود. امتحانمو بد دادم. خیلی افتضاح بود. باحال باحال. پدر من خیلی باحاله. همیشه با من بازی میکنه.
پدر من خیلی باحاله. همیشه با من بازی میکنه. وای چه باحال. بیاین ما هم انجامش بدیم. وای چه باحال. بیاین ما هم انجامش بدیم. آسون. آسون. این درس خیلی آسونه. این درس خیلی آسونه. سخت. سخت. این درس خیلی سخته. این درس خیلی سخته. زندگی 2 روزه. اینقدر سخت نگیر. زندگی 2 روزه. اینقدر سخت نگیر. مفید. مفید. این کتاب خیلی مفیده. مطمئنم به دردت میخوره. این کتاب خیلی مفیده. مطمئنم به دردت میخوره. مزخرف. مزخرف. بس کن تو رو خدا. اینقدر مزخرف نگو. بس کن تو رو خدا. اینقدر مزخرف نگو. کثیف. کثیف. خونه خیلی کثیفه. امروز باید تمیزش کنیم. خونه خیلی کثیفه. امروز باید تمیزش کنیم. لطفاً ظرفای کثیف رو بشور. لطفاً ظرفهای کثیف رو بشور. تمیز. تمیز. مامانم خیلی زن تمیزیه. مامانم خیلی زن تمیزیه. من خیلی آدم تمیزی نیستم. اما کثیف هم نیستم. من خیلی آدم تمیزی نیستم. اما کثیف هم نیستم. خوشمزه. خوشمزه. دوستم ماکارونی های خیلی خوشمزه‌ای درست میکنه. دوستم ماکارونی های خیلی خوشمزه‌ای درست میکنه. بریم یه رستورانی که غذاش خوشمزه باشه. بریم یه رستورانی که غذاش خوشمزه باشه. بدمزه. بدمزه. من دستپختم خوب نیست. معمولاً غذاهام بدمزه میشه. من دستپختم خوب نیست. معمولاً غذاهام بدمزه میشه. بدمزه نیست. یک کم شوره. بدمزه نیست. یک کم شوره. قوی. قوی. ورزشکارا قوی هستن. ورزشکارا قوی هستن. قوی باش و به حرف مردم اهمیت نده. قوی باش و به حرف مردم اهمیت نده. ضعیف. ضعیف. بدنم ضعیف شده. خیلی زود مریض میشم. بدنم ضعیف شده. خیلی زود مریض میشم. من تو ریاضی ضعیفم. من تو ریاضی ضعیفم. لاغر. لاغر. خوش به حالت. تو خیلی لاغری. خوش به حالت. تو خیلی لاغری. چاق. چاق. تو چاق نیستی. یک کم توپلی. تو چاق نیستی. یک کم توپلی.
بهش نگو چاق، ناراحت میشه. بهش نگو چاق، ناراحت میشه. مهربون، مهربون. تو خیلی مهربونی. همیشه کامنت های خوبی برام می نویسی. تو خیلی مهربونی. همیشه کامنت های خوبی برام می نویسی. خب بچه‌ها، اینم از چند تا صفت پرکاربرد و رایج در زبان فارسی. شما هم برای هر کدوم یه مثال بزنید، توی کامنت ها برام بنویسین. اسم من عسله. مرسی که ویدیومو دیدین. دوستتون دارم. خداحافظ.